اللهم صل على فاطمة وأبيها. وبعلا وبنيا والسر المستودع فيها عدد ما حاط به علمك. نمیدونم به همالی که خودت تشخیص میدیم مال ظهر اول محرم اون سوری بخون. اللهم کن لولی صدا همه نیست، صدا همه نیست. صلوات سکر آقا نگاهمون کن علا فی آده و فی کل ولی جان آقا و قائد و دلیل. میدونم میبینی تو حرم میرم حتی فسکنه و طوا صمت روز اولیه بگم میرم اینجا جاییه که باید ظرف وجودت رو بگیری پر از معارف کنه برات ساقی کربلا. حواسمون جمع باشه انشالله. بقیت اللهی عجل الله تعالی فرجم مظهر یا حی تبارک و تعالی حضرتش قیوم حیات. اگه نه حیات هر جنبنده‌ای به حیات امام زمان مربوطه. درسته؟ مگه دعای عهد هر روز صبح نمیخونی؟ ابتدای دعا عهد و ببین همش تو صفات الله از حی و حیات و زندگانی میگه. یا حیان قبل کل حی و یا حیان بعد کل حی و یا حیان حین. همش حیات مظهر یا غیب و یا حی و یا قیوم امام زمانت. او آقایی که اساس حیات. ببین چی میگه. میگه حتی اموت بلوعت المصائب. یا جدا حسین کاش برات بمیرم آقا جانم. یه وقت من میگم بمیرم، یه وقت اون که اساس حیات میگم دیگه. بدون تکلیف ظهر اول محرمه آقا جانم. یا بقیت الله تو عنایت کن، گریه کن جد غریبت حسین باشی. هر جا صدای منو میشنوی بگو یا ابنا تا را نیفتی تو روزه، روزه نمیخونم. حسن یا ابنا شما خواست عالمین و خواست دستگاه بی عبدالله الحمدلله. مجلس روزتون باید مثل مجالس روزای انبیا باشه. مگه خون از سر و صورت جاری نمی کنی استدلالت به خون ریختن انبیا در این سرزمینه؟ روزت هم باید همین باشه. انبیا اول گریه کردن
تا اسم ابی عبدالله را شنیدن جبرئیل این کیه یه جور دیگه از اسمش، تا نامشو بردم دلم لرز همشون، تا گریه کرد گفت حالا گوش بده، ولدک آدم یقتلو به عرضه. آدم حالا که گریه کردی گوش کن، لباش تشنه است. حالا که گریه میکنیم، حالا که گریه میکنی گوش کن، بچه هاش تو خیمه از تشنگی میمیرن، صغیر هم یمیز و العسل. دلشو داری بجنویم آدم ابوالبشر، برای روزه های گریه کرده و کبیر هم جلد هم کمش، بزرگتراشون پوست بدنشون جمع میشه از شدت تشنگی. ای مجلسن بیا بودم، الحمدلله همه تون اهل روزه اید، بهتر از من بلدیم، بهتر از من گریه کردیم، منتظر نباش تو گریه کن، من دنبال تو بیام. ظهر اول دیگه سرشو گذاش به دیوار، آقا نیا کوفه اینا مرد نیستن. دیشب همشون دنبال سر من بودن بیعت کنن، امشب همه در خانه ها رو بستن. داد بزن آقا من یه مرد تنها، اجازه میده حضرت مسلم در مقام اقامه روزه ای جملاتو بگم، با حفظ تمام حرمت جناب مسلم ابن عقیل صلوات الله علیه. آقا من مردم، آقا یه دونه از اینا جرأت نداره تو چشمام نگاه کنه، آقا کارم به جایی رسیده پشت ای در و دیوار باید بشینم، آقا زینب تو نیار کو. درو باز کرد گفت مرد بلند شو برو خانه، سرشو پایین انداخت چی جواب بدم؟ خیلی حرفه. خدا هیچ عزیزی هم ای عزیزو دقت دارم روش، هیچ بزرگی و جای غریب نکنه. یه وقت امیر المؤمنین به یه نفر خیلی کمک کردن، گفتن آقا خلاف قاعده از شما اینطور کمک زیاد، فرمودین بزرگ قومش فرق میکنه، عیال باره باید بیشتر هواشو داشته باشم، اگه یه وقتی دیدید یه بزرگی جای غریبه نگذارید غریب بمونه. مسلم ابن عقیله دیشبم گفتم همسن قمر بنی هاشمه، تو مدینه کنار عباس علی را میرفتم، الان باید بشینه یه پیر زن بهش بگه بلند شو از در خونم، خوبیت نداره مرد تنها پشت در خانم نشسته. گفت من مسلمم، تا شنید زیر رو شد. این حرف منه، روز اول باید یه روز دیگر رو یادمون نره، هر سالم همی بودم، یه تو که با باید بری یه جای دیگه ازن محرم بگیریم، میدونی کجا میخوام ببرمت؟ دست و پاشو گم کرد تو، آقا بفرما من شیعه آقایم که غریب شده پشت در خانه، دور
عمرشو گرفتم. مرخص دستت، هر کی هر چی دستش داشت حمله کرد. نمیذارم غریب باش. اومد تو خانه مفصل، هر جاشو بخوام بگم گریه میکنی. نشست به سجاده عبادت حسینی آب، عبادتشون یه جور دیگه است، خیلی صفا میکنن. قطعا زمزمش این بوده: غریب عالم حسین برگرد آقا. صدای مناجاتش میاد. صبح اومدن به توه گفت: توه من از خونت بیرون میرم، نمیخوام اینا بریزن تو خانه تو. هرچی هم که ریختن دو اذیت کردن. اومد تو کوچه شمشیرشو کشید. اینم باشه یادگار امروزت. از اون حرفا که مال شماست و گریه هاشو تو حرم کنی انشاءالله. دو نفر خیلی سخت بود براشون جنگیدن، چون میدونی دلاور شمشیر زن فارس باید فضا داشته باشه به جنگ. مسلم ابن عقیل تو کوچه های تن جای جولان نداشت و دمار از لشگر در آورد. دومیشو میدونی کیه؟ او آقایی که دورش پر نخت بود، هرچی میخواست بزنه تیر میزدن. 4000 تیر انداز. از یه طرف نخلا نمیذاره، از یه طرف داداشش حسین سفارش کرده عباس. میدونم حریفی داداش، اما باید صبر کن. با همون وز دمار از لشکر در آورد. محمد ابن اشعث فرستاد برای عبیدالله، لشکر بفرست. دوباره 500 نفر 500 نفر فرستاد. پیغامش داد محمد ابن اشعث یه نفره. جوابش داد، گفت پسر برادر علیه. فکر کردی منو به جنگ بقالی از بقالای کوفه فرستادی؟ صاحب اسرار فاضل دربندی نقل کرده این مال شما. مسلم میگرفت یخه این سربازایی که مقابل میگرفت پشت بام پرد. اینقدر نیرو داشت مسلم ابن عقیل. ابی عبدالله میدونه کیو بفرسته کوفه. به هر حال بهش امان دادن. امانم دیگه از روی ناچارین تکیه به دیوار زده بود، بدنش پر زخم بود، شمشیر به صورتش زده بودن، دندانهای آسیای مبارکش نمایان بود. یکم باید تو روزه ها دقت بیشتر کرد. گفت در امانیم. گفت امان الله و رسولم. تو کی هستی به من امان بدی؟ من در امان خدا و رسولشم. شمشیر رو گذاشت دستاشو بستن. تا دستاشو بستن یه نگاه کرد، گفت غریب علی چقدر سخت مرد دستاش بسته باش. دستهایم بسته بود، لیک اینجا همسرم پیشم نبود. گریه بر حیدر کنم یاد پشت. اومد دارالمارم بیادبی کرد عبیدالله. نمیگم چه گفت، جوابشو داد مسلم ابن عقیل صلوات الله علیه. یه نگاه تو جمع کرد همه عرازل همه اوباش. خب وصیت دارم. شنیدید الان حسن آقا فرموده کسی که عاشق هر چی داره خرج محبوبش میکنه.
آخرین تیری که مؤمن تو ترکشش داره وصیتشه دیگه. وصیت انجامش بر اون کسی که وصیت بهش شده واجبه دیگه. این تیر آخرش هم خرج ابی عبدالله میکنه. اوصی که به هادا مسلم ابن التجا حسین و تنها نگذیر. کیا بودن اینا؟ وصیت دارم یه نگاه کن تو جمعیت هر کیا میخوای وصی خودت قرار بده. بابا مرسد تو یه خیشی دوری با ما داریم. جد سوم چهارم با رسول خدا اومد جلو گفت عمر سعد اول زرهمو بفروش قرضامو بده تو کوفه. قربون تو قرضدار کوفه برم آقا. انشالله به عنایت مسلم ابن عقیل تمام قرض مدیونی ادا بشه. و عزیزایی که گوشه و کنار میگن با قرض اومدیم کربلا، انشالله مسلم ابن عقیل بر میگردونه. عمر سعد یه وصیت دیگه دارم. این وصیت نشون میده چقدی مردم نانجیب بودن، چون غسل و کفن و دفن میت واجبه تو شهر مسلمون. عجب حرفی زدم کربلا، به خدا حواسم نبود. عمر زد نگذار بدنم رو زمین بمونه، بدنمو ببر غسل بده کفن کن دفن کن. عمر زد یه نامه ای پیکی قاصدی بفرست به ابی عبدالله بگو برگرده. من نامه نوشتم گفتم اینا مردن اشتباه کرده. روشو برگردون عمر سعد به همه اهل مجلس گفت میدونید مسلم به من چی گفت؟ نامردو ببین همه ی وصایای مسلمو تو جمع بلند گفت. عبیدالله رو کربش گفت عمر سعد تو خیلی بی وفا و نامردی، هرچی نگاه میکنم فقط تو رو باید بفرستم مقابل حسین. وصیت کرد این طور باید برگردی بگی تو جمع. مردم گریه کناب نه زرهشو فرو خرزاشو داد، نه بدنشو دف کرد، نه نام نوش به ابی عبدالله. ثم امر عبیدالله ابن زیاد به صحب مسلم و حالی صحب و ترجمه کنم و بسم باشه. عرب وقتی یه نفر رو ببندن و بکشن میگه صحبه هم پاهای مسلم رو بستن، میکشیدن تو بازار مردم کوفه و بچه هاش سنگ اندازهای قدری هن. انقدر سنگ زدن جسارت کرده هر جای بگو یا حسین. میگه یا زینب روز اولی اذیتت بدم، روز اولی اذیتت بدم، دستت مرخص باشه. لعنت به این شاه همش کتک خوردیم مدام. خدا الحمد لله الذي وفقنا للبكاء. خدا به سوز دل مسلم ابن عقیل به او سلامی که از بالای دارالامارت داد. مسلم ابن عقیل حمیده دختر مسلم صلوات الله علیه. میدونید دختر خواهر سید الشهدا بود، ابی عبدالله داییشه. دستی کشید سید الشهدا به سر حمیده که همه اهل حرم گریه کرد.
بچه‌هاش دارن نگاه میکنن دیگه. خدا با اون دستی که ابی عبدالله به سر حمیده کشید فرج منتقمشون رو برسان.